فاتقوا الله ما استطعتم، هر چقدر میتونید تقوای خدا رو داشته باشید. واسمعوا و اطیعوا و انفقوا، بشنوید، اطاعت کنید. بعد از بین همه فرمانها یه دونه رو مثال میزنه، انفقوا. اذا مسه الخیر منوعا، وقتی یه خیری بهش میرسه منع میکنه دیگران رو. انفاق کنید. انفاق کنید یعنی منوع نباش، بده بره. امروز شما چی انفاق کردید؟ تو رو خدا فقط پول نیست، فقط صدقه نیست. میفرماد عون الضعیف صدقتون. من یه کسی یه کاری رو نمیتونست انجام بده، کمکش کردم، از تواناییم بهش دادم، حسن خودم رو به مشارکت گذاشتم، صدقه بهش، این صدقه است. نه اینکه اون رو صدقه دادی یعنی اون گداه. ما هممون محتاج هم دیگه هستیم، تو نظام تسخیری زندگی میکنیم. دهش داشته باش، پرداخت داشته باش. انفقوا خیرا لانفسکم، این خوبه، این بهتره برای شما. و من یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون، هر کسی پرهیز کنه از خساستش. شح یه مرتبه بالاتری از خساسته. فرق شح با خساست چیه؟ خیلی ظریف تو روایات فرمودن. پرسیدن از امیرالمومنین شحیح کیه؟ شح نفس چیه؟ تو قرآن کریم هی میفرماد اینا شح نفس ندارن. میفرماد شح نفس کسی که 2 برابر خسیسه. اون کسی که خسیسه مال خودشو به کس دیگه نمیده. اون کسی که بیشتر خسیسه میگه اموال دیگرانم مال من بشه ندم. هنوز مال اون نشده. دنبال اینه که حلال حرام فرق نمیکنه، اون هم مال خودش بشه نده. یعنی دائره طمع انسان آدمو چجوری بدبخت میکنه. آدمی که شحیح نیست چیه؟ میگه ای خدا من 1 میلیارد گیر بیارم، 800 میلیون تومنشو بدم به رفقا، این کارش را بیفته، اون کارش را بیفته، 200 تومنش هم کار خودم را بیفته. آدم شحیح چی میگه؟ میگه ای من 1 میلیارد گیر بیارم، 200 تومن کار خودم را بندازم، بعد بقیه‌اش هم بدم، نه چرا بدم، یه جای دیگه میخرم. بعد حسادتش میاد پول دست دیگران باشه. چرا این پول لامصب دست اینه؟ خب دست تو بود چیکار میکردی؟ خب اصلا دست من باشه، تو چیکار داری من چیکار میکردم؟ عجب روی داره این. میفرماد برای اینکه اینجوری نباشی باید انفاق کنی، پرداخت کن. صدقه صبح داریم، صدقه شب، صدقه برای هر روز داریم. ما جمع میکنیم آخر ماه. ببین تو آخر ماه چقدر میخوای بدی؟ 1000 تومان صدقه میدیم. ببین 1000 تومان نمیخواد صدقه بدی، 30 تومان صدقه بده، 30 تا تک تومانی، ولی هر روز 5 ریال صبح بده، 5 ریال شب. چرا؟ ببین این پرداختو از تو میخوان. این دهش، این پرداخته، جون بعضیا در میره موقع این پرداخت. تکرار کن. نمیخواد زیاد بدی، کم بده، ولی دائما پرداخت کن. بسا بده. فرمان صدقه میخوای بدی دست بچت بده، بذار بچگی یاد بگیره. بده بره، بده بره. بچه من اینو بگی بده بره، بگی بده. یه هنرمنده یه فیلمنامه نوشته، یکی دیگه کمکش میکنه، دعوا میکنه سر این کار من بود، اصلش من. برو کنار، مال منه، منو آقا، بذار بره. رفیق دیگه ذره تکمیل کرد، برو به نام خودت بزن، بده بره. اینم همون زکاته، زکات العلم نشرو. نه این زود اونجا توی وزارت ارشاد جای ثبت کن، مال تو باشه، منوعا. اصلا ما تئوریزه کردیم منوعا رو، در نظامهای اجتماعیمون تعبیه کردیم اینو، به مشارکت نمیذاریم توانایی های خودمونو. اگه راحت میتونستیم آقا این الان این خلاقیت به ذهن من رسیده، من اینو اگه به مشارکت بذارم، این رفقای من 5 نفر هستیم داریم این کارو انجام میدیم، مثلا اینا ذهنشون نمیرسه به این حرفا. همه رو من آوردم، ایده ها رو من آوردم، ایده ها هر کدوم چند، من بعد با اونا مساوی. ای الهی این جامعه به جهنم بره که هیچ کی حاضر نیست از دارایی خودش به مشارکت بذاره با دیگران. جهنم دنیایی یا جهنم آخرتی ما نفرین نمی‌کنیم و میره، نمیخواد تو نفرین کنی. بده بره. تو جنگ همه توانایی‌هاشونو میذاشتن رو هم دیگه، این عملیات باید پیروز بشه. بعد از جنگ اومدن تو شهر، هر کدوم یه مؤسسه برای خودشون زدن. اصلا سعی میکنه اسرار مؤسسه رو حفظ بکنه، اون یکی نفهمه، یه وقت باب بزنه این یه دفعه ببره این ایده رو، این ایده مال ماست، به کسی نمیدیم اینو. اینا رفتارهای غیر مسلمانانه است.
میفرماد برای اینکه اینجوری نباشی باید انفاق کنی، پرداخت کن. صدقه صبح داریم، صدقه شب. ببین این پرداخت رو از تو میخوان. جون بعضیا در میره موقع این پرداخت. تکرار کن. نمیخواد زیاد بدی، کم بدی، ولی دائما